سلام میکنم. حالا که فرصت شد دوباره شروع کنیم، اینجوری شروع میکنیم که من 24 سالم بود، یه فرزند 4 ساله، یه دختر شیطون زیبا داشتم. 17 سالگی رفته بودم دانشگاه و فکر میکردم که 21 سالگی میام بیرون و قله دماوند رو 1 سانتی جابجا میکنم، ولی همه اینا به باد رفت. با این موسیقیدان جوانی ازدواج کردم که خیلی زود از دانشگاه بیکار شد و دیگه نمیدونستم چی کار کنم. یک روز که از دوستامو دیدم که حقوق 5000 تومانی میگرفت و من آرزو کردم که آیا ممکنه من روزی یه حقوق 6000 تومانی داشته باشم فقط؟ سوال من این بود. رویای پرواز منو رها نمی‌کرد، اما خیلی میترسیدم، باور نمی‌کردم، نه خودم و نه چیزایی که بهش علاقه پیدا کرده بودم. چیزایی که بهش علاقه پیدا کرده بودم در واحد آخر دانشگاه 2 تا واحد درسی خیلی برای من تکون دهنده بود، یکی بسته‌بندی و یکی تبلیغات. چیزایی که در اون موقع و در اون زمانه کاملا بیفایده و بی استفاده شده بود و پتانسیل من چی بود و نیازمندی روزگار چی بود. در حقیقت من پیشنهادم اینه که ما برای هر دوره‌ای که میخوایم این بالون رو حرکت بدیم میتونیم با 2 تا سوال اساسی یک چک لیستی رو تهیه کنیم. پتانسیل چیه؟ من یه دانشجوی خانه‌دار بودم، اما از یه خانواده چاپ و تجارت اصفهانی که توی موضوع چاپ و بسته‌بندی پدر من اعتباری داشت. درسته که زنها اون موقع فقط طراحی میکردن و هیچ کس به قالب سازی و چاپخونه نمیرفت، اما چون فامیلی من اصفهانی بود، به احترام پدرم اولین باری که رفتم چاپخونه از یه لاینی باید رد میشدم که 2 طرف ماشین و کارگر چاپخونه وایساده بود و من تا به ته چاپخونه رسیدم مردم و فقط در معیت رئیس چاپخونه که دوست پدرم بود من این جرأت این راه رو مثل گرین مایلز بود برای من عبور از اون راه رو. در اون موقع انتخاب بسته‌بندی به عنوان موضوع به قدری عجیب بود که من سفرهای زیادی رو ادامه دادم و از هر کسی که کوله باری تجربه داشت در اون موقع میپرسیدم که باید چیکار کنم. در اون موقعی که از معلم‌ها وقتی که برای مشورت رفتم، پهلوش من از اتاقش بیرون کرد و گفتش که هم خودت نادانی، هم کسایی که به تو گفتن این راهو ادامه بدی. و من دقیقاً یادمه که از کجا تا کجا رو گریه کردم و گفتم من حتما راه زندگیمو عوضی اومدم. اما در آخرین روز ناامیدی، در آخرین جفت کفش آهنی و عصای آهنی که داشتم، یه استاد رو ملاقات کردم که این مهمترین ملاقات زندگی من بود. بعدها فهمیدم مراد تشنه شناسه و مرید فقط باید تشنه باشه. تشنگیه که مراد رو جلب میکنه. من برعکس فکر میکردم، من به دنبال استاد بودم، ولی بعد فهمیدم که هر وقت تو تشنگیت به اندازه کافی باشه استاد جلوت وای میسته. پس هم نقد استاد هم راهنمایی اون باعث شد که من در طول مسیر سیستم فکریم از 1 به 2 تبدیل بشه. من وقتی که دانشجو بودم فکر میکردم اکبر که خوب تصویرسازی میکنه و خوب کارا رو میبره چاپخونه و سررسید چاپ میکنه و تمام کاراش اتوماتیک داره انجام میشه، اون برنده است. در حالی که روزی که اکبر اومد 500,000 تومان سررسید فروخت به رئیس من، موقع خروج که من حقوقم مثلا 25,000 تومان شده بود، یه اینجوری هم کرد به من، یعنی خاک بر سر من، حقوق 5 سال تو رو توی معامله بردم. اما همون 5 سالی که من در نزد اون استاد شاگردی کردم، من از یه جوون خام که عمل بدون فکر و اتوماتیک انجام میداد و همه کاراش و مودش روز به روز تعیین میشد. من امروز حوصله ندارم برم سر کار، معنی نداره، این رئیس اونجا منتظرته، بچه اونجا باید بره برنامه زندگیش انجام بشه.
پس تصمیم‌های روز به روز تبدیل شد به تصمیم‌های چند مرحله‌ای. سعی و خطا تبدیل شد به روند قابل اعتماد. به این ترتیب من از یک خرگوش باهوش تبدیل شدم به یک لاک پشت، کاملا لاک پشت. اما این لاک پشتی به من چه قدرتی داد؟ قدرتی داد که بالون رو بیارم به ارتفاع مناسب پرواز و شروع کنم کیسه های شنی رو که منو رها نمی‌کرد این بار رها کنم. من بعد از 5 سال در اون شرکت به این دلیل که اون تصمیم گرفته بود به سمت رسانه بره، با رضایت رئیسم خارج شدم، ولی میترسیدم. من نمیتونستم خودم رو باور کنم تا روزی که رفتم و از 6 نفری 300,000 تومان قرض کردم و یک کامپیوتر اپل مکینتاش حرفه‌ای خریدم. چون یکی از مزایایی که در اون دفتر به من رسیده بود این بود که اپل رو یاد بگیرم. با اون خریدی که کردم مدیر عامل اومد بیرون و گفت خانم شما میدونی داری چی میخری؟ گفتم بله. گفت بلدی از اینا استفاده کنی؟ گفتم بله. گفت هفته دیگه رئیس میاد تو رو میخواد ببینه. پس ما کار به دست آوردیم. آروم آروم کیسه های شنی رها میشد. کیسه های شنی من چی بود؟ من یه زنم، من نمیتونم، اونا بهترن، من هیچ منابع کافی ندارم و حرفه ما کاملا یه حرفه مردونه بود. یعنی حرفه تبلیغات یک جایی نبود، عرصه‌ای نبود که یه زن واردش بشه. شماره مجوز تبلیغات من 13 است. من 13مین فردیم که از تلویزیون مجوز گرفتم، مجوز پخش گرفتم، ولی هنوز میلرزیدم و هنوز تصمیمم قاطع نبود. اما کم کم با این باورها و این که فقط کارتو انجام بده و جلوتو نگاه کن و این که من به شراکت خیلی باور داشتم، دارم و خواهم داشت. کارهای ما در جهان امروز تیمی شده و محاله که تنهایی بتونیم موفق بشیم. پس یکی از قدرت‌ها و استعدادها و علاقه من کار تیمی کردنه. شما هر جایی منو بذارین یا تو اون تیم کار میکنم یا اون تیم رو راهبری میکنم. یکی از این دوتاست. پس اینجوری من تیم‌هایی رو به وجود می آوردم، انگیزه میدادم، از اون طرف بازاریابی میکردم و خوراک به وجود می آوردم برای شرکت. کم کم عبور از موانع حرفه‌ای برای من میسر شد. اما چیزی که رسیدیم این بود که حالا شرکت به کدوم طرف بره. خلق چیزی که نبود. خلق چیزی که نبود درسته که آسونه یا به نظر خیلی کریتیو میاد، اما فروش اون هم به همون اندازه سخته و باز کردن راهش به همون اندازه سخته و من اعتقاد نداشتم که کار جدید ما رو یه بازاریاب میتونه بفروشه. هیچ کس جز خودم و همکاران مسئول بازاریابی نبودن. پس در حقیقت چیزی رو که انتخاب کردیم پایداری روی ارزشایی بود که موجب شایستگی میشد. ارزشایی که کیفیت کار رو بالا می برد و ما بر اساس شایستگی کار رو می گرفتیم و کار خوب کار میاره. همیشه اینطوری بود که قطب نمایی که ما بهش احتیاج داریم رو من اینجا تجسم کردم. گفتم وقتی که اهداف من که فقط این باشه که یک شرکت بزرگ بیافرینم با ارزش هایی که برای خودم و دیگری کارآمد و خوبه. ارزش یعنی چیزی که برای شما مهمه، اول اینکه دوستش دارین، مهمه، میخواین نگهش دارین و به هیچ قیمتی در راه رسیدن به هدف اون رو زیر پا نمیذارین. این یعنی ارزش. این رو باید انتخاب کنین و بنویسین. تا وقتی که این دوتا نوشته نشه و رو هم تطابق پیدا نکنه، شما عین یک عرابه یا گردونه‌ای که بین دو محور گیر کرده، حرکت هاتون دائما مثل بوکس و باده. یعنی 2 متر میره جلو و 2 متر میاد عقب. اما
وقتی که پایداری در ارزش‌ها، شفافیت با مشتریان، راستگویی و صداقت در برنامه‌هایی که براشون می‌ریختیم، پیدا کردن فرصت‌های واقعی و روابط دراز مدت، یعنی کارهای دراز مدت برای اونها، باعث شد که در عرض 12 سال ما تبدیل به پایونیر دفاتر ایران در طراحی خلاق تبلیغات بشیم و اولین شرکتی باشیم که در این حوزه 40% سهاممون رو به بین‌المللی‌ها فروختیم. در ازای این فروش سهام توسعه بزرگی در دفتر اتفاق افتاد و من تحت آموزش‌های بین‌المللی زیادی قرار گرفتم، اما باز هم رضایت و شادی پایدار دوباره به وجود نمی اومد. چرا؟ چون بین من و شریک اصلیم تفاوت بزرگی در دیدگاه‌ها ایجاد شده بود. من به سهیم شدن خوشبختی اعتقاد پیدا کرده بودم و اون به نگه داشتن خوشبختی برای خودش. برای همین بود که تنها راه من ترک اونجا بود. ترک اونجا با دو محدودیت بیرونی و درونی درست شد. محدودیت بیرونی که من برای خودم گذاشتم این بود: ارزش‌های کارآمد برای خودم و جهان. محدودیت بیرونی من این بود که اگر مهارت من به تجارت و کالاها اینطور کمک میکنه، پس حتما میتونه به نهادهای خیریه و مردمی هم کمک بکنه. پس وارد اون کار شدم. در طول دوره‌ای که خیلی حالم بد بود 3 تا کار کردم. یکی یه مدرسه‌ای رو تأسیس کردم که حرفه خودم رو بهش و تمام اسرار و فوت کوزه‌گری رو به جوونا یاد بدم. 2 مسئله نهادهای خیریه رو و برنامه‌های ارتباطی اونها رو داوطلبانه رفتم و در اون یه تغییر واقعا جدی اتفاق افتاد بعد از چند سال. و 3 موضوع تفکیک خشک‌وتر بود که دغدغه زندگی من بود و 8-9 ساله که همچنان اون چه که به شما میرسه به شکل غیر مستقیم از دست‌نوشته های من بوده و تقدیمش به نهادهای کشور. و اهداف ورای خود و ارزش هایی که کارآمد برای خود و جهانه به شما موقعیتی میده که قلمرو امکانات بی نهایته و جاییه که ما اسمشو میذاریم معجزه. اگر باور کنیم که عملکرد یا موقعیت امروز من نتیجه دیروز و تغییر ذهنیت بوده، پس بدون شک ساختن فردا نتیجه عملکرد امروز و تغییر ذهنیته. راهی جز این وجود نداره. وفاداری به ارزش‌های پایدار، پایداری در ارزش‌های پایدار موجب موفقیت پایدار میشه. وقتی که همه دنیا سیاهه، شما یه لکه سفید باشین، بدون شک دیده میشه و دوباره مورد استقبال قرار میگیره. پس به این ترتیبه که وارد قلمرویی میشیم که بر ما ناشناخته بود، اصلا نمیدونستیم همچین چیزی هم وجود داره. پس مقصد نهایی ما هیچ وقت معلوم نیست. وقتی که هر چقدر بیشتر این دوتا رو با هم منطبق کنیم. دنیای امروز دنیای رنگ‌های در هم آمیخته است. خود من یک محصول میان رشته‌ای هستم. من روزی فکر میکردم دیوانم که از گرافیک به ادبیات سر در آوردم و دائما شعر میخونم و مینویسم و در بسیاری از اسلوگن‌هایی که نوشتم من از ادبیات استفاده کردم، منتها خیلی پنهان. من ادبیات، روانشناسی، مردم شناسی، بعد میگفتم آخه برای چی؟ دختر برای چی دنبال اینا میری؟ ولی در حقیقت رفتار خرید و مصرف و بزرگترین حسنی که بعدها به دست من اومد، قصه گویی برندها، از همین مطالعات شروع شد. پس پیشنهادی که من دارم برای جوانهای امروز اینه که همونقدر که دنیا بزرگ و پیچیده شده،
شما از علومی که خوندین و تمایلاتی که دارین به شرط اینکه اون رو جدی و توأم با ارزش‌های پایدار دنبال کنین، رنگ‌های جدیدی ساخته میشه، همون چیزی که دنیا احتیاج داره. دیگه ریاضی مطلق به تنهایی نمیتونه کار پیدا کنه، اما ریاضی مطلق و آیتی و انیمیشن یه ترکیب جدیدی به وجود میارن. من هر روزه با جوانهایی روبرو هستم که تونستن در بین رشته ها خودشون رو پیدا کنن. این دیوانگی نیست، بلکه تنها چیزی که لازمه صادق و کوشا باش، روان باش و منعطف، دقیق باش و متعادل، خلاق باش و از دل و جان شاکر و بدون شک به مقصد میرسید. متشکرم.